حمله بیگانه هایی که دنبال آزمایش روی زمینیان و دختری که برای نجات خودش دست به هر کاری میزنه. گلاسیا سلام، اول میخواستم ازتون تشکر بکنم. همونطوری که قبلا هم نوشتم، به خاطر کمک شماها و حمایتی که از کانال کردید و فیلم هایی که وایرال شدن، تونستم بالاخره سیستم خودم و همونجوری که میخواستم ارتقا بدم و دلیل اینکه این چند روزم پست نداشتم همین ارتقای سیستم بود. ممنونم ازتون و خب از این بعد قطعا کارمو قوی تر و بهتر از قبل پیش میره. امروز فیلمی آوردم که تازگی منتشر شده و همین 7 8 روز پیش هم اومد و همون موقعی که اومدم ترکوند. فیلم نو وان ویل سیو یو، کسی تو را نجات نمیدهد، محصول 2023 22 سپتامبر اومدش و همون وقتی هم که اومد یکی از بهترین ها توی سبک فضایی و روانشناختی شناخته شد. خیلی خوبه، خیلی محتوای خفن پشتش داره. حتما آخر فیلم تحلیلش رو گوش بکنید، به خاطر اینکه غیر اون ممکنه که یه مقدار آخرش بد برداشت کنید. بریم با فیلمو ببینیم. حواستون به اسپور کامرا صحنه قشنگش هم باشه. با شروع فیلم دختری به اسم برنو میبینیم که تو دهکده زندگی میکنه و کلا آدم تنهاییه. علاقه زیادی هم به ساخت ماکت های مختلف داره و رفتارش نشون میده یکم درونگراست. امروز صبح تو حیاط خونه یه دایره عجیب کشیده شده، اما توجهی بهش نمیکنه. بعدم میره به قبرستون و کنار قبر مادر خودش یکم گریه میکنه. شب میشه و برن خوابیده که یه رفع همه چراغ ها خاموش روشن میشن. صداهای عجیبی بیدارش میکنه. وقتی میاد به راه پله میفهمه در خونه بازه و میترسه. یه رفع موجودی وحشتناک با صداهای عجیبی که در میاره از در و دیوار میره بالا و میاد سمتش. برن وحشت زده تو اتاق قایم میشه، اما موجود به راحتی در باز میکنه و میپره روی تخت. برن زیر تخته و موجود که حالا میبینیم یه آدم فضاییه از تخت پایین میاد و از پنجره بیرون میپره. برن سری پنجره رو میبنده و وقتی میفهمه آدم فضایی رو پشت بومه، در خونه رو هم موفق میشه قفل کنه. چراغا باز قطع و وصل میشن و دختر سری همه لوازمو از برق میکشه. همه جا تاریکه، اما دوباره صدای آدم فضایی میاد. برن میده تو آشپزخونه، در و پنجره خود به خود باز میشن و موجود رو میبینه که دوباره اومده تو خونه و از پله ها میاد پایین. دختر پشت یخچال قایم میشه و آدم فضایی میبینه که تلفن خونه رو سر جاش میذاره. بعدم انگشت رو سمت برن میگیره و بهش میفهمونه که جاشو پیدا کرده و در یخچال رو با سرعت سمتش باز میکنه. دختر خیلی ترسیده و به محضی که آدم فضایی نزدیکش میشه در رو هول میده و از کنارش در میره، اما با برخورد سرش به در کمد گیج میشه و میفته زمین. موجود با قدرتی عجیب دختر رو به سمت خودش میکشونه. همین که به هم میرسن، برن با استفاده از تیکه چوبی که برداشته به سر آدم فضایی میکوبه و همین باعث میشه خودش رو نجات بده. حالا هوا روشن شده و برن بعد قایم کردن جنازه زیر فرش سعی میکنه به پلیس زنگ بزنه، اما هیچ تلفنی کار نمیکنه. برقای خونه هم کاملا قطع شدن و حتی باتری ماشین هم انگار خوابیده. برای همینم هم بعد عوض کردن لباسهاش سمت شهر راه میفته بلکه بتونه از یکی کمک بگیره. چیزی حرکت نگذشت که ماشین رو وسط خیابون میبینه. ماشین چپ شده و نگاهش به خونه همسایه‌شون میفته. انگار به این خونه هم شب قبلی حمله کردن و جالبه که وسط حیاط دایره‌ای مثل خونه خودش میبینه. با سرعت بیشتر راهو ادامه میده و بالاخره به ایستگاه پلیس تو شهر میرسه. به محض ورود زن و مرد رو میبینه که باعث شوکه شدنشن. میفهمیم این زن و مرد پدر و مادر دوست صمیمیش دختری به اسم ماد هستن که هنوز نمیدونیم چه بلایی سرش اومده، فقط انگار جونش رو از دست داده. هرچی هم که هست، مادر ماد با عصبانیت تو صورت برن توف میندازه و از کنارش رد میشه. از اونجایی که پدر ماد هم پلیسه، برن میفهمه کسی قرار نیست کمکش کنه و با بیرون مدن از اونجا میزنه زیر گریه. هیچکی انگار کنارش نیست و این داره دختر رو دیوونه میکنه. برای همینم هم تصمیم میگیره با اتوبوس به دهکده برگرده، بلکه راهی برای فرار از کل منطقه پیدا کنه. در حال خروج از شهر متوجه خونه های متعددی میشه که همشون انگار نابود شدن و توی حیاطشون هم همون دایره عجیبه. نگاه مداوم مرد صندلی عقب یکم برن رو معذب میکنه. همین که بلند میشه که صندلیشو عوض کنه، مرد میگیرتش و شروع میکنه به گفتن که سری صدای عجیب، کلماتی که برن فقط از زبان آدم فضایی شنیده بود و حالا میفهمه همه افراد اتوبوس توسط فضایی ها انگار تسخیر شدن. آدم ها سعی میکنن برن رو گیر بندازن، اما موفق نمیشن و راننده که این رفتارهای عجیب رو میبینه میزنه روی ترمز. برن هم سریع از ماشین خارج میشه. با فرار از اونجا به خونه میرسه که میره سمتش تا کمک بگیره، اما انگار کسی اونجا نیست و در خونه هم قفله. متوجه حیات خونه میشه که قبر چند نفر داخلشه و با حیرت به اسم دوست قدیمیش ماد روی یکی از قبرها زل میزنه. اینجا خونه پدر و مادر اون بوده. برن دوباره دیدن اسم ماد به هم میریزه و در همین حال ابری سیاه هم داره سمتش میاد. اونم که بیشتر ترسیده با سرعت از اینجا به سمت خونه خودش توی دهکده راه میافته. وسط راه هم تعدادی از آدما رو میبینه که شبیه یه مراسم شیطانی دور هم جمع شدن و دستشون سمت آسمونه. تو گلوشون هم انگار یه چیزی گیر کرده و معلومه توسط فضایی ها تسخیر شدن. بالاخره دختر به خونه خودش میرسه و اول از بوی افتضاح جنازه فضایی حالش بد میشه. خون سیاه رنگی از دهنش راه افتاده و وقتی دنباله اونو میگیره متوجه ابرهای سیاهی میشه که دور تا دور خونه رو گرفتن. انگار تاریکی و موجودات بد خیلی بهش نزدیکن.
بلا میفهمه راه فراری نمونده و تصمیم به مقابله میگیره. سری همه در پنجره ها رو محکم با میخ و چوب میبنده، اما قدرت اونا خیلی بیشتره و با یه ضربه در اصلی رو میشکنن. برن قایم میشه و تازه میفهمه اونا دنبال خودش نیستن، بلکه فقط جنازه دوستشون رو از خونه میکشن بیرون. نور آبی فضایی ها یه دفعه از بین میره و همشون ناپدید میشن. هنوز جریان تمام نشده چون فضایی ها دوباره این بار با نوری زرد پنجره ها رو از بین میبرن و حالا دنبال برن اومدن. دختر توی زیر زمین قایم میشه و آدم فضایی ها رو میبینه که میان همینجا. با برشن قیچی آماده دفاعه. افتران کمدی حواسش پرت میکنه و با نگاه به روبروش آدم فضایی رو میبینه که بهش دور زده. دختر خیلی وحشت زده است و قیچی رو طرفش میگیره. فضایی با قدرت زیاد قیچی رو پرت میکنه به طرف یا متوجه قاب عکسی میشه که دست دیگه ای برنه. با نگاه به عکس انگار یکم آروم میشه و همینطوری بهش دور زده در حالی که برن سعی میکنه در بره. حالا میره طبقه بالا پناه میگیره و از پشت سرش هم میبینه که یه بچه فضایی به طرفش اومده. یه دفعه به برن حمله میکنه و دختر با گاز گرفتن دستش موفق میشه اونو کنار بزنه و از پنجره بپره بیرون. انگار این بچه از دهن همون فضایی که اول کشته شد بیرون اومده بود. بالاخره فضایی دوباره سر میرسه و قبل بیرون رفتن دختر اونو میگیره. برن سعی میکنه با دسته تی مبارزه کنه، اما موجود خیلی راحت اونم میگیره. دخترم با تیکه شکسته یه چوب موفق میشه یه گوشه گیرش بندازه. بعدم با کوبیدن در کمد تو صورتش اونو بیهوش میکنه. حالا از پنجره میپره بیرون و آدم فضایی های دیگه ای رو میبینه که خیلی هم بزرگتر از انسان هاست و نزدیک خونه همسایه وایستاده. از طرف دیگه در میره، ولی مردی که تو اتوبوس تسخیر شده بود جلوشو میگیره. دختر میندازه زمین و با گرفتن موهاش اونو سمت فضایی غول پیکر میبره. کسی که با دستاش علامت عجیبی رو سمت آسمون گرفته. با چند بار نشون دادن علامت یه رفعه دریچه بالا سرشون باز میشه که برای سفینه فضایی هاست. دختر که دیگه خیلی ترسیده با لگدی مرد رو کنار میزنه و سعی میکنه در بره. لگدی که باعث میشه مرد تو نور زیر سفینه بیفته و توسط اون به سمتش کشیده بشه. همین که نزدیک دریچه میشه نور قطع شده و طوری که انگار هیچ تمایلی به داشتن مرد ندارن و میفته زمین. برند فضایی بزرگ به این صحنه نگاه میکنن که در آخرش سفینه به چند تیکه مختلف تقسیم میشه و به همه طرف میره. یه دفعه فضایی میدوه سمت برند و اونم پا به فرار میذاره. وقتی پای فضایی بین چند تا سیم گیر میکنه، برند موفق میشه بالاخره در بره. تصمیم میگیره که بگر داخل خونه خودش که فضایی قول پیکر دوباره روی سقف پیداش میشه. چیغ بلندی میزنه که پشتبندش بقیه فضایی ها هم از اطراف همین صدا رو در میارن. انگار همشونو داره به این نقطه صدا میکنه. بعدم آروم سمت برن حرکت میکنه که مثل اسکارا یو از سقف میفته. با عصبانیت بیشتر بلند میشه و برن دوباره فرار میکنه. با پریدن داخل ماشین و خروج از در دیگش باعث میشه فضایی لای پنجره ها گیر کنه و نگاه دختر به بنزین ماشین میفته که نشتی داره. با روشن کردن کبریتی ماشین رو با آتیش میکشه و با محض پریدنش به طرف دیگه ماشین منفجر میشه. برن به آرومی بلند میشه و راه میفته و همین لحظه نور سفینه بالا سرش روشن میشه. اونم میدوه داخل خونه و قبل گیر افتادن درو میبنده. برن خودش رو توی انباری پنهان میکنه و دقایقی بعد یه فضایی دیگه به اینجا میاد. متوجه انباری میشه و همین که درش رو باز میکنه این اتاق رو پر از اسباب بازی و لوازم بچگی برن میبینه. همراه کلی نامه که همشون خطاب به دوست صمیمیش ماد نوشته شدن. برن هم پشت جعبه قایم شده و فضایی با کنجکاوی به عکسای این دو نفر زل میزنه. عکسایی که انگار نشون میدن این دختر از مرگ دوستش خیلی ناراحت و هیچ وقت نتونسته فراموشش بکنه. برن تو همین موقعیت با برداشتن چوبی میاد سمت فضایی، اما اون با حرکت دستش دختر رو سمت دیوار میکوبه. همین که اجاش بلند میشه نور قرمز پرقدرتی از در میاد تو و برن یه لحظه خوشکش میزنه. دیگه هیچ حرکتی نمیکنه و با قدرت فضایی ها به سقف خونه میچسبه. یکیشون میاد روبروش و بعد چند لحظه از دهن چیزی شبیه انگل بیرون میاد. بعد وارد دهن برن میشه و آخر با جیغ زدن میپره. مشخص میشه همه اینا خواب بودن. برن با لبخندی میره طبقه پایین و روز سمیمیش ماد توی خونه است. حالا میفهمه این یه رویاست و با وارد کردن دستش تا آرنج تو حلق خودش انگل رو در میاره و میندازه بیرون. صداهای بلند و عجیبی میاد و سفینه دوباره سر میرسه که این بار انگل با نور به خودش میکشونه. در حالی که میبینیم صدها سفینه دیگه هم اطراف شهر نورشون رو به زمین انداختن. برن پا به فرار میذاره و وسط جنگل صدایی میشنوه. همین که برمیگرده یه آدم تسخیر شده توسط فضایی ها با تیکه چوبی به شکمش ضربه میزنه. اونم خیلی درد میکشه، اما با کاتری که دستشه موفق میشه به فضایی ضربه ای وارد کنه. اونو در حال افتادن در آغوش میگیره و میزنه زیر گریه. بعد بلند میشه که فرارش رو ادامه بده. این بار یه فضایی خیلی بزرگ از روبروش میاد. در حالی که میاد سمتش نور سفینه روی برن میفته و همونطوری که خشکش زده اونو بالاخره به داخل میکشونه. داخل سفینه چند تا فضایی دورشو میگیرن. یکیشون با انگشت به پیشونی دختر ضربه میزنه
میزنه و یه رفع گذشته اونو میبینیم. تو بچگیش با بهترین دوستش ماد دعواشون میشه. برن یه رفع کنترلش رو از دست میده و با سنگی به سر دوستش میکوبه که باعث میشه اتفاقی جونش رو از دست بده. به واقعیت میایم و فضایی هایی که همه این خاطره رو دیدن شروع به صحبت با هم میکنن. یو همه جا سفید میشه و انگار تصمیم گرفتن دختر رو آزاد کنن. برن میفته رو زمین. حالا مدتی از اتفاق میگذره و برن رو میبینیم که با لبخندی به زندگی عادیش برگشته. همسایه ها و همه مردم انگار عادی شدن. جشن توی دهکده است و برن بعد رسیدن به خودش با تیپی خیلی قشنگ شروع به رقصیدن با مردم میکنه و اینجاست که فیلم به پایان میرسه. پایان‌بندی فیلم برای یه سری عجیب بود و درکش نکردن. خب من رفتم خیلی در موردش خوندم و دیدم که خیلی محتوای پشتی فیلم قوی و بزرگ و قدره. برای همینم میخوام در موردش صحبت بکنیم. اولا اینکه اصلا این آدم فضایی ها نماد چی بودن؟ این فیلم به طور کلی نمادگراه و مهمترین چیزش این بود که اصلا توش صحبتی نمیشه، یعنی خیلی دیالوگاش کمن و کلن در نمایشه و از اول تا آخرش هم هیجانی فوق العاده بالا رو داره. این آدم فضایی ها رو باید شما به عنوان یه نماد غم و افسردگی نگاه بکنید. اینکه حمله میکنن به آدم ها، از جمله همین شخصیت اصلیمون برن که دوست صمیمیش به دست خودشون رو دست داده و خب یه عذاب وجدان سنگین رو تو چشه و از همون اول فیلم میبینیم افسرده است، بیرون میخواد بره به خودش نمیرسه، توی زندگی روتین خودش گیر کرده و فقط سعی میکنه خودش رو سرگرم نگه داره، در حالی که صبح تا شب داره غم این کاری که انجام داره روحش رو میخوره و خب مشخصه همه هم اونو مقصر میدونن، از جمله همون پدر و مادر ماد که دیدیم وقتی که به پاسگاه پلیس چجوری باهاش برخورد میکردن. دلیل این که آدم فضایی ها اینقدر قفلی زدن روش همینه، یعنی افسردگی همش داره سراغش میاد و داره تعقیبش میکنه. وقتی شب تنهاست میاد تو اتاقش، این سعی میکنه شکستش بده و فکر میکنه تموم شد، ولی وقتی که میره بیرون میبینه همه چیز همچنان ادامه داره و حتی داره بدتر از قبل میشه. در نهایت مجبور میشه به خونه خودش برگرده، بازم این حسابش حمله ور میشن، به شکل نورهای مختلف انگار میان سراغش، میخواد در بره ولی موفق نمیشه و همینطور تا آخر فیلم پیش میره. چرا آدمهای دیگه توسط فضایی ها تسخیر میشدن؟ چون همه آدمها انگار اون افسردگی رو درونشون دارن، یه سری ها رو میکننش مثل کسایی که بهش حمله میکردن و یه سری ها هم میتونستن باهاش بجنگن و در آخر فیلم همه اون آدم فضایی ها گیرش میندازن، انگار افسردگی بالاخره گیرش میندازه و قبول میکنه که توی دامش افتاده و وقتی که به سرش دست میزنن اونو با اون اشتباه بزرگ زندگیش، بزرگترین عذاب وجدانش روبرو میکنن. لحظه‌ای که اینو میبینه بالاخره میفهمه که خودشو باید ببخشه، میفهمه که یه اتفاق بوده، هرچند گناهکار بوده، هرچند کارش اشتباه بوده، ولی اتفاق بوده و همه دارن با زندگیشون کنار میان، پس اونم وقتشه که به زندگی عادیش برگرده. برای همین از صحنه بعدی، یعنی سکانس آخر فیلم، دیدیم به خودش بالاخره رسید، لباس قشنگ پوشید، رفت با مردم توی جشن شرکت کرد، مردمی که همشون انگاری توسط این فضایی‌ها تسخیر شدن، همشون اون افسردگی رو دارن، ولی همشون انگاری بالاخره با خودشون کنار اومدن و دارن با خوشحالی میرقصن. سکانس آخر دیدیم که توی آسمون همچنان سفینه‌ها بودن، یعنی همچنان افسردگی و حس بره دنبال هم است، ولی بالاخره دارن با زندگیشون کنار میان یا حتی اگه شده یه ماسک میزنن و به زندگی عادیشون ادامه میدن. این برداشت کلی فیلم بود که به نظرم خیلی قشنگ میشه برداشتش کرد، یعنی تک تک سکانس های فیلم، رنگ ها خیلی توش مهمه، شخصیت ها خیلی مهمه، آدم فضایی با اینکه همشون شبیه همن ولی هر کدوم نماد یه اشتباه از زندگی این دخترن، مثل همون اولین کسی که اشتباهی و اتفاقی زد تو گردنش، همکاری که با دوست خودش کرده بود و خب خیلی خفن میاد اینا رو نمایش میده. یه تئوری دیگه در مورد فیلم هست، میگه فضایی ها کسایی هستن که در حقشون اجحاف شده، یعنی شاید زمینی های زمانی بهشون حمله کردن و اونا رو خیلی اذیت کردنشون، برای همین هم هست که اونا تصمیم میگیرن به زمین حمله بکنن. بعد از حمله ای که انجام میدن شروع میکنن به آزمایش روی انسان ها، یه سریاشون رو میگیرن برای خودشون، از جمله برنی که آخر گیر میفته، ولی وقتی که به سرش دست میزنن و میفهمن که اونم یه تراژدی رو گذرونده و در نتیجه توسط خود انسان ها آزار و اذیت شده، برای همین تصمیم میگیرن اونم یکی از خودشون بشه و برای همین آزادش میکنن. خلاصه این تئوری های فیلمه، ولی به نظرم اولیش این که سمبولگرایی باشه خیلی خفن معنی میده. شما یه بار فیلمو با این معنا و مفهوم نگاه بکنی خیلی از سکانس ها برات معنی قشنگی پیدا میکنه. برای همین من دوست دارم با این باور فیلمو ببینم و به شما هم میگم که یه بار اینطوری تماشا بکنیدش. خلاصه که یکی از فیلم های خیلی خفن بود و کلا سبک علمی تخیلی رو دوباره انگاری زنده کرد. خیلی وقت فیلم ترسناک زیادی نداشتیم و این از اولین لحظه تا صحنه آخر فیلم فقط داره بهتون هیجان میده بدون دیالوگ، یعنی اینطوری نیست که مثلا 20 دقیقه فیلم آروم باشه تازه شک بگیره، از اول فیلم همون شروعش هیجان توی فیلم هست تا آخر آخرش دیگه. همین، امیدوارم خوشتون اومده باشه، پیشنهادتون رو بنویسید، لایک کامنت ساب یادتون نره، دوستتون دارم، روزتون هم گلسی.